اعدام‌های سال 67 آخرین اتفاق جنجالی این سال بود و با برقراری آتش‌بس تو 29 مرداد 67 دیگه کم کم همه به فکر بهبود روابط با غرب و ترمیم زیرساخت‌های کشور که تو 8 سال جنگ تقریبا نابود شده بود افتاده بودم. یه چند ماهی همه چی آروم بود، اما ظاهرا قرار نبود ایران روی خوش به خودش ببینه و اولین ماجرای حل نشده بین ایران و غرب که هنوزم پابرجاست رخ داد و اونم ماجرای سلمان رشدی و کتابش آیات شیطانی بود. به اطلاع مسلمانان و غیور سراسر جهان می‌رسانم مؤلف کتاب آیات شیطانی که علیه اسلام و پیامبر و قرآن تنظیم و چاپ و منتشر شده است همچنین ناشرین مطلع از محتویات محکوم به اعدام می‌باشد. به عنوان رئیس جمهور کشور جمهوری اسلامی ایران موضع خودمون در مقابل حرکت موهن و زشت نویسنده اون کتاب رو تأکید و تایید می‌کنم. تو 4 مهر 67 کتابی به اسم آیات شیطانی توسط فردی به اسم سلمان رشدی چاپ شد. احمد سلمان رشدی یه نویسنده هندیه که تو خانواده مسلمون تو بمبئی متولد شد، اما به خاطر مشکلات بین هندوها و مسلمونا به پاکستان و از اونجا به انگلیس رفت. سلمان رشدی به خاطر کتاب بچه‌های نیمه شب بسیار مشهور شد و کتابش حتی تو ایران هم چاپ و منتشر شد. آیات شیطانی تو کشورهای عربی و همچنین هند، ایران، بنگلادش، سودان، آفریقای جنوبی، سریلانکا، کنیا، تایلند، تانزانیا، اندونزی، سنگاپور، ونزوئلا و پاکستان جزو کتاب‌های ممنوعه قرار گرفت. در ابتدا واکنش ایران هم مثل بقیه کشورهای اسلامی شامل محکوم کردن کتاب و ممانعت از ورودش به عنوان یک کتاب توهین کننده به اسلام بود. اما واکنش ایران کم کم تندتر شد. آقای خمینی تو 25 بهمن 67 فتوای مبنی بر قتل سلمان رشدی صادر کرد. محتوای حکم به شرح زیره. به اطلاع مسلمانان غیور سراسر جهان میرسانم مؤلف کتاب آیات شیطانی که علیه اسلام و پیامبر قرآن تنظیم و چاپ و منتشر شده است، همچنین ناشرین مطلع از محتوای آن محکوم به اعدام میباشند. از مسلمانان غیور میخواهم تا در هر نقطه که آنان را یافتند سریعا آنها را اعدام نمایند تا دیگر کسی جرئت نکند به مقدسات مسلمین توهین نماید و هر کس در این راه کشته شود شهید است ان شاء الله. ضمن اگر کسی دسترسی به مؤلف کتاب دارد ولی خود قدرت اعدام او را ندارد او را به مردم معرفی نماید تا به جزای اعمالش برسد. اما چرا کتاب آیات شیطانی انقدر جنجال برانگیز شد؟ سبک کتاب آیات شیطانی رئالیسم جادوییه. تو رئالیسم جادویی دنیای حقیقی و غیر حقیقی با هم قاطی میشه و نویسنده جهانی را با قوانین خودش خلق میکنه که معروفترین کتاب تو این سبک هم کتاب 100 سال تنهاییه. تو این کتاب هم سلمان رشدی به سبک رئالیسم جادویی از زمان حال به گذشته میره و داستانهای جایی شبیه مکه و فردی شبیه پیامبر اسلام به اسم ماهون رو میگه و داستانهایی رو درباره ماهون بیان میکنه. یکی از داستانهایی که میگه اشاره به حادثه قرانیقه که توش پیامبر در مکه در حال خوندن سوره نجم بوده که شیطان دو آیه کوتاه رو در دهان پیامبر قرار میده و وجود سه بت مکه یعنی لات و عزی و منات که دختران الله خونده میشدن رو پذیرفته و بعدش کفار که میبینن پیامبر بت‌هاشون رو به عنوان دختران خدا پذیرفته سجده میکنن و به پیامبر ایمان میارن. متن آیه هم این بوده که به این معنیه که ایشان مرغان بلند پروازن که بر شفاعتشان امید میرود. قرانیق در واقع به معنی مرغان بلند پروازه. اعراب معتقد بودن بت‌ها مثل پرنده ها به آسمون عروج میکنن، واسه همینم اسم بت‌ها قرانیق بوده. بعد از این پیامبر به وسیله جبرئیل از شیطانی بودن این آیه ها آگاه میشه و این آیه ها رو از قرآن حذف میکنه. البته به طور کل درباره این که اصلا این حادثه رخ داده یا نه اختلاف نظره. مثلا شیعیان اصلا این حادثه رو قبول ندارن و براش استدلالایی هم میارن، اما این حادثه تو بعضی از کتابا مثل تاریخ طبری، تفسیر طبری، طبقات ابن سعد و اسباب التنزیل واقدی اومده. دومین چیزی که تو این کتاب جنجال برانگیز بود ماجرای فاحشه خونه‌ای تو همون زمان قدیمه که توش زنها اسمهای خاصی دارن که همگی اسم زن پیامبره. سومین مسئله هم اشاره به یه امامه که مامورین ساواک ایران دنبالشن. البته اسمی نمیاره اما با توصیفاتی که میکنه مشخص میشه که درباره آقای خمینی داره صحبت میکنه. بعد از صدور فتوا سپاه پاسداران اعلام کرد که آماده است فرمان امامو در مورد لزوم قتل سلمان رشدی به اجرا بذاره و تو ایران اعضای عمومی اعلام شد. چون سلمان رشدی شهروند بریتانیا به حساب می اومد، در مقابل سفارت این کشور تظاهرات شد و حدود 2000 نفر در مقابل سفارت شروع کردن به شعار دادن. ولایتی که اون موقع وزیر امور خارجه بود، سفیرا و کاردارا و نماینده های سیاسی همه کشورهای اسلامی رو فراخوند
تا در مقابل این توطئه یک کنفرانس اسلامی فوق‌العاده برگزار کنن. رفسنجانی هم تو جلسه علنی مجلس گفت که تو قضیه انتشار کتاب آیات شیطانی دست‌های پشت پرده است و کسایی که بعد از به قدرت رسیدن انقلاب تو ایران و شکست در مقابل اسلام تو افغانستان و لبنان ضربه خوردن میخوان به قداست اسلام ضربه بزنن و بعدش مجلس به نشونه اعتراض تعطیل شد. شیخ حسن صانعی هم گفت که به کشنده سلمان رشدی جایزه نقدی میده. به هر ایرانی که سلمان رشدی رو بکشه 20 میلیون تومان معادل $200,000 سال 67 و به هر خارجی که بکشه 1 میلیون دلار جایزه میده. تو همین راستا هم وزارت امور خارجه ایران اعلام کرد که این فتوا مورد تایید همه رهبران مسلمان جهانه که البته صحت نداشت. درسته که کشور عربی این کتابو محکوم کرده بودن اما هیچ کدوم فتوای آقای خمینی رو تایید نکرده بودن. همونطور که گفتیم بعد از این فتوا مردم در مقابل سفارت انگلیس جمع شدن و انگلیس اظهار نگرانی از امنیت و حفاظت سفارتش کرد و از دولت ایران درخواست حفاظت بیشتر کرد که بعد از این رئیس جمهور تو نماز جمعه ضمن محکوم کردن بریتانیا از تظاهر کننده ها و مردم خواست که به سفارت بریتانیا و بقیه کشورها نزدیک نشن. در ضمن گفت که اگه سلمان رشدی توبه کنه پذیرفته میشه. اما بلافاصله دفتر آقای خمینی بیانیه ای داد که حتی توبه سلمان رشدی هم پذیرفته نیست و محدور و دمه. به دلیل همین شدت عملا رفسنجانی تو خاطراتش مینویسه که این حکم باعث تعارض شدید بین ایران و غرب خواهد شد. اما مشکل این حکم چی بود که انقدر چالش برانگیز بود؟ اولا سلمان رشدی شهروند بریتانیا بود و حکم قتلش توسط یک کشور دیگه که یه حکم مذهبی هم بود اصلا قابل پذیرش نبود. از طرف دیگه طبق قانون آزادی بیان تو انگلیس رشدی کار خلاف قانونی انجام نداده بود و این حکم قانون آزادی بیان تو بریتانیا رو هم زیر سوال می‌برد. این فتوا باعث شد جامعه اروپا 12 فرستاده ارشدش به تهران رو فرا بخونه و دولت ایران هم در مقابل سفرای کشورهای اروپایی رو فراخوند و تصمیم گرفت دیپلماتاشو از اروپا فرا بخونه. رادیو BBC تو 2 اسفند گفت که این مهمترین قطع رابطه بین ایران و جهان غرب بعد از جریان گروگانگیری آمریکایی‌ها تو تهران در 10 سال گذشته است و ایران در پاسخ به فراخوانی 12 فرستاده ارشد اروپا از تهران دیپلماتاشو از اروپا فرا میخونه که این حکایت از قطع رابطه دیپلماتیک ایران و اروپا داره. اما قطع رابطه ایران و غرب تو اون برهه بسیار به ضرر ایران بود، چون اولا تنها 6 ماه بود که بین ایران و عراق آتش بس شده بود و هنوز مذاکرات بین ایران و عراق به نتیجه نرسیده بود و عراق هنوز بخشی از خاک ایران در دستش بود و از ادعاش مبنی بر مالکیت عراق به اروندرود کوتاه نیامده بود و این اتفاق میتونست روی مذاکرات ایران و عراق تاثیر منفی بذاره. دومی که ایران جنگ زده نیاز داشت که از خرابی‌های ناشی از جنگ بیرون بیاد و برای ترمیم خرابی‌ها نیاز به پول و امکانات کشورهای غربی داشت. علاوه بر این در طول 8 سالی که میرحسین نخست وزیر بود تمام کارخانجات مصادره و دولتی شده بودند و ضررده شدن این کارخانه‌ها در کنار جنگ بدهی زیادی برای دولت به بار آورده بود و دولت با کسری بودجه 50% روبرو بود و بدهی سنگینی هم به بانک‌ها داشت و قطع رابطه با غرب میتونست اقتصاد ایران رو به فروپاشی بکشونه. رفسنجانی تو جای از کتابش میگه که نظر فقها درباره سب پیامبر رو مطالعه کرده و اکثرا گفتن اگر ضرری متوجه نشه باید سب کننده رو کش، ولی حکم اخیر حضرت امام درباره رشدی شرط عدم خطر و ضرر رو قید نکرده. بعد از این فتوا کم کم مسلمانای برخی کشورها حالت تهاجمی به خودشون گرفتن و شروع به حمایت از ایران کردن و طرح قطع رابطه با انگلیس تو مجلس مطرح شد. آقایان خامنه‌ای، ولایتی و احمد خمینی مخالف قطع رابطه با انگلیس به خاطر پیامدهای اقتصادی منفی زیادش بودن. اما میرحسین موافق این طرح بود. در نهایت تو مجلس تصمیم بر این گرفته شد که طرح تعدیل بشه و اگه انگلیس کتاب آیات شیطانی و سوء برخورد با جهان اسلام و ایران رو محکوم کنه رابطه قطع نشه. اما انگلیس هیچ کدوم از شروط مجلس ایران رو قبول نکرد و تو ظهر سه‌شنبه 16 اسفند 67 ایران اعلان قطع رابطه دیپلماتیک با انگلیس رو کرد. در این باره رادیو آمریکا نوشت که تصمیم ایران به قطع مناسبات سیاسی با انگلستان که امتناع تهران از پس گرفتن فتوای آیت الله خمینی
در مورد قتل سلمان رشدی، نویسنده انگلیسی هندی تبار کتاب آیات شیطانی عامل اصلی آن بود، به احتمال قوی مشارکت مستقیم انگلستان را در برنامه‌های بازسازی ایران برای مدتی نامعلوم به تعویق می‌اندازد. بعد از فراخواندن سفرای اروپا و قطع رابطه با انگلیس، چشم ایران برای بازسازی به شرق، به خصوص ژاپن و روسیه بود. اما ژاپن هم تصمیم به کاهش خرید نفت از ایران داشت و تقریبا تنها امید ایران شوروی بود که خودش در آستانه فروپاشی اقتصادی بود. شوروی که از فروش سلاح به عراق در طول جنگ ایران و عراق سود فراوانی برده بود، از این فرصت استفاده کرد و شواردنادزه وزیر امور خارجه شوروی برای دیدار با آقای خمینی به ایران اومد. نادزه برای 3 هدف به ایران اومده بود. اول اینکه مذاکرات صلح ایران و عراق سر اروند رود به بنبست رسیده بود و پیشنهاداتی برای حل این مشکل داشت که البته در راستای محکم کردن جای پای خودش تو خاورمیانه و حذف آمریکا بود. دوم اینکه دنبال برقراری روابط اقتصادی با ایران بود. سوم هم اینکه حامل پیامی از انگلستان بود که از نادزه خواسته بود از آقای خمینی بخواد که حکم قتل سلمان رشدی رو لغو کنه. بعد از کوتاه نیامدن تهران از حکم قتل سلمان رشدی، انگلیس از همه دیپلمات‌های ایرانی میخواد که خاک این کشور رو ترک کنن. انتقادها علیه ایران روز به روز بیشتر میشد. تلویزیون انگلیس سخنان شدیداللحن آقای خمینی نسبت به غرب رو پخش کرد. روزنامه ایندیپندنت هم نوشت که نویسنده‌های مسلمان یوگسلاوی ساعتی بعد از خروج رئیس جمهور ایران از اون کشور از فتوای امام انتقاد کردند. روزنامه گاردین هم تو صفحه اول خودش بخشی از آخرین پیام امام رو درج کرد و اونو شکستی برای خردگرایان ایرانی دونست. از طرف دیگه علاوه بر غرب، رابطه ایران و ترکیه هم در شرف تیرگی بود، چون تو اون دوره تو ترکیه قانونی گذاشته شده بود مبنی بر ممنوعیت حجاب در دانشگاه که آقای خمینی علیه این قانون انتقاداتی کرد و نماینده های مجلس ایران یه نامه 150 امضایی در اعتراض به این قانون نوشتن و وزارت امور خارجه به ترکیه تذکر داد. در مقابل این حرکت ایران، روزنامه‌های ترکیه عکس‌العمل تندی در مقابل مخالفت ایران با ممنوعیت حجاب دختر دانشجو تو ترکیه نشون دادن و همه اینا در حالی بود که در ایران از سال 60 حجاب اجباری بود و سالها بود از ورود زنان بی حجاب به همه مکانهای عمومی از جمله دانشگاه ممانعت میشد. وضعیت رابطه ایران با غرب در حال تیره تر شدن بود که سازمان کنفرانس اسلامی کتاب آیات شیطانی رو محکوم کرد و همین باعث شد اروپا کمی عقب نشینی کنه و جامعه اقتصادی اروپا تصمیم گرفت سفیراشو به ایران برگردونه. اما رابطه ایران و انگلیس تا اردیبهشت 76 به مدت 9 سال قطع موند. تو سال 77 که دولت میانه‌رو خاتمی اومده بود رو کار و بحث گفتگوی تمدن داغ بود، ایران و انگلیس سر مسئله سلمان رشدی توافق کردن. خاتمی تو نیویورک گفت که مسئله سلمان رشدی پایان یافته است و این مسئله مربوط به عصر جنگ تمدن‌ها بوده، نه الان که عصر گفتگوی تمدن است. و خرازی وزیر امور خارجه ایران به صورت شفاهی قول داد که دیگه این فتوا پیگیری نشه و اون جایزه 1 میلیون دلاری هم که صانعی تعیین کرده بود ربطی به دولت نداره. البته همین عقب نشینی دولت خاتمی جار و جنجال داخلی زیادی به راه انداخت که این کار عقب نشینی از حکم امامه و فاضل لنکرانی و نوری همدانی اعلام کردن که این فتوا غیر قابل بازگشته و جار و جنجال علیه دولت زیاد شد. اما با وجود این فتوا و بعدش عقب نشینی ایران تو دولت خاتمی، آیا ایران واقعا از موضع خودش عقب نشینی کرد؟ ایران هیچ وقت از این موضع عقب نشینی نکرد. بعد از فوت آقای خامنه‌ای که الان رهبر شده بود، حکم ارتداد رو تمدید کرد. تو 13 اسفند 69 هم احمد خمینی تو سمیناری به اسم تبیین حکم تاریخی خمینی درباره فتوای قتل سلمان رشدی صحبتی کرد و از بچه‌های جهاد بابت اجرا نکردن حکم قتل انتقاد کرد. احمد خمینی گفت اما برای اجرا بچه‌های جهاد چه کردن؟ جهاد این سنگرسازان بی سنگر چه فرقی می‌کند با جنگ با عراق که شما این همه شهید دادید؟ شما می‌دانید که اگر سلمان رشدی را بکشید از 100 سال کار فرهنگی اثرش بیشتر است. وزارت اطلاعات باید به امام جواب دهد. سپاه پاسداران انقلاب اسلامی، شما پاسدار انقلاب اسلامی هستید. به پیغمبرتون حمله شده. نشستید اینجا بهتون اجازه بدن برید خارج یا نه؟ برید کتابخونه‌ها رو منفجر کنید. شما وقتی میگفتن که ما چند نفر می‌خوایم رو مین بره، شهید می‌خوایم بشن،
شما همه یه مرتبه با هم میمدین جلو. خب شما راه بیافتید، کتابخونه ها رو آتیش بزنید، سفارتخونه ها رو آتیش بزنید، خودتون هم ممکنه صدمه ببینید. مگر در جنگ صدمه نمیدیدید؟ حالا هم شما 300-400 نفر شهید بشید. ببینید میتونید این رو بکشید؟ میتونید اروپا رو به هم بزنید یا نه؟ شما اگه بخواید انقلابتون تو دنیا به عنوان مرکز ثقل تمامی ایمانهای دنیا باشه، مرکز ثقل تمامی انقلاب‌های دنیا باشه، باید اینو بکشید. حالا بعد از این صحبت‌ها و جنجال‌های سلمان رشدی مورد سوء قصد قرار گرفت. اولین سوء قصد به جان سلمان رشدی تو 14 مرداد 68 تو لندن 6 ماه بعد از صدور فتوا بود. این سوء قصد توسط یه لبنانی تبع فرانسه به نام مصطفی محمود مازح انجام شد که یه بمب انتحاری به خودش بسته بود. اما قبل از اینکه به اتاق سلمان رشدی تو هتل محل اقامتش برسه، بمب منفجر شد و محمود مازح کشته شد. سلمان رشدی هم آسیبی ندید. دومین و آخرین سوء قصد به جان سلمان رشدی تو 31 مرداد 1401 بود. رشدی که تو نیویورک در حال سخنرانی بود، توسط یه لبنانی به اسم هادی مطر با چاقو مورد حمله قرار گرفت. هادی مطر یه جوان 24 ساله لبنانیه که پدر و مادرش توی یه روستایی تحت حاکمیت حزب الله زندگی میکنن. سلمان رشدی بر اثر حمله بینایی یه چشم عصب سمت چپ صورتش از کار افتاد، اما از این حمله جون سالم به در برد. نکته‌ای که وجود داره اینه که در فتوای آقای خمینی کسایی که تو نشر و ترجمه کتابم دست داشتن هم حکمشون اعدام بود. تو این راستا اولین سوء قصد تو 20 تیر 70 به جان هیتوشی ایگاراشی مترجم ژاپنی این کتاب شد که با ضربات چاقو کشته شد. تو 19 مهر 72 ویلیام نایگارد ناشر نروژی کتابم با 3 گلوله مورد حمله قرار گرفت که البته جون سالم به در برد. تو همین سال هتلی که مترجم ترکی کتاب عزیز نسین توش بود به آتیش کشیده شد که 35 نفر کشته و 60 نفر زخمی شدن، اما عزیز نسین جون سالم به در برد. اتور کاپریولو مترجم ایتالیایی کتابم تو خونش توسط یه ایرانی مورد حمله با چاقو قرار گرفت. با همه این تفاصیل رشدی فقط مورد انتقاد و حمله قرار نگرفت. تو 13 آبان 72 کتابی تو فرانسه به اسم برای رشدی چاپ شد که تو اون 100 نفر از نویسنده‌های مسلمان از 12 تا کشور اسلامی مصر، مراکش، لبنان، الجزایر، سودان، فلسطین و غیره با رشدی ابراز همدردی و از آزادی بیان حمایت کرده بودند. از مهمترین این افراد هم نجیب محفوظ نویسنده مصری و برنده جایزه نوبل ادبیات، احمد اسیاد آهنگساز مراکشی، ظاهر ابن جلون نویسنده مراکشی، عباس بیدون شاعر لبنانی، رباح بلمری نویسنده الجزایری و شاعر ناماشنای فلسطینی محمود درویش بودند. خب ماجرای سلمان رشدی و کتابش اولین ماجرای مهم بعد جنگ بود که البته هنوز هم تموم نشده و بعد از 36 سال از چاپ این کتاب سلمان رشدی هنوز زنده است و حکم قتلش هنوز پابرجا. ممنون که تا پایان ویدیو با ما همراه بودین. تو ویدیو بعدی ما درباره ماجرای عزل منتظری صحبت میکنیم.